پدر جان، برای چی دیلی مادر از همه بزرگ است؟ پسرم، برایت یک حکایه میگویم. داد مشعوب با شیر پیغام که کند مادری تو با من جنگ. هر کجا بیندم از دور کند چهره پرچین و جبین پرآژنگ. با نگاه غضب‌آلود زند به دل نازک من تیر خدنگ. مادری سنگ دلت تا زنده است، شهد در کام من و توست شرنگ. نشوم یک دل و یک رنگ تو را، تا نسازی دل او از خود رنگ. بر تو خواهی به وصالم برسی، باید این ساعتی بی خوف و درنگ. روی و سینه تنگش بداری، دل برون آری از آن سینه تنگ. گرم و خونین به منش بازاری، تا برد زاینه قلبم زنگ. عاشقی به خیرتی ناهنجار، نه بلان فاسقی به اسمت و ننگ. حرمتی مادری از یاد ببود، خیر از باده و دیوانه ز بنگ. رفت تو مادر را افکن به خواب، سینه بیدرید و دل آورد به چنگ. قصد سر منزل مشوق نمود، دل مادر کفش چون نارنگ. از قضا خورد دمی در به زمین، بندکی رنجه شد او را آرنگ. وان دلی گرم که جان داشت هنوز، افتاد از کف آن به فرهنگ. از زمین باز چو برخاست نمود، پی برداشتن آن آهنگ. دید کزان دل آغشته به خون، آید آهسته برون این آهنگ. آه، دستی پسرم یافت خراش، وای پای پسرم خورد به سنگ. و این نگاه نکردن مادر او را دوست می داشت؟ دل مادر سخت دوست می دارد. شب خوش پسر جان. من هم تو را دوست می دارم. من تو رو دوست می دارم.